یکی از امکانات خیلی خوبی که درایو G120C و حالا خانواده G120 به من میده امکان کامیشنینگ از طریق یک کنترل پنل هست. اینجا من یک کنترل پنلی رو دارم که از طریق این کنترل پنل حالا خیلی راحت میتونم دسترسی به درایوم داشته باشم و بدون اینکه در واقع پارامتر خاصی رو ست کنم، کار خاصی انجام بدم، درایوم رو فوروارد کنم، ریورس کنم، سرعتم رو تغییر بدم، اکچوال اسپیدی ببینم، پارامترهای موتور رو مانیتور کنم، ببینیم چجوری میتونیم این کار رو انجام بدیم. خب من میام توی نرم افزار تیا پورتال یه دونه، اینو اجازه بدید کلوز پروژکتش بکنیم، یه دونه پروژه جدید درست میکنیم تو پورتال ویو، create new project، اسمش رو میذاریم G120C کنترل پنل. بعد اینجا تو توضیحاتش هم می‌نویسیم here we control the drive from control panel commissioning. خب اینجا create project میکنیم. من میام یه دونه دیوایس جدید اضافه میکنم، add new device میکنم. دیوایس من درایو هست، سینامیکس سری G120C از نوع پروفینت، فریم سایز من A هست، 1.1 کیلووات بدون فیلتر، ورژن هم 13 هست. اد میزنم اینو. خب دیوایس من اضافه میشه. اول تنظیمات آی پی رو انجام میدم. آدرس کامپیوتر من 192.168.0.1 هست. یه دونه ساب نت اضافه میکنم. این آدرسش درایو رو عدد سی میذارم. خب میام تو قسمت کامیشنینگ، کویک کامیشنینگ، و میام استاندارد درایو رو انتخاب میکنم. خدمت شما عرض کنم که توی قسمت بعد مود بدون PLC رو انتخاب میکنم. حالا فرض کنیم فعلا همون حالت ساده تو فیکس پوینت رو براش در نظر میگیریم. نکست رو میزنیم. 400 ولت هست موتور ما، فیلتر نداریم، مقاومت ترمزی نداریم. اینا رو چون ما تو ویدیوهای قبلی که لینکش هم تو زیر نشون داده میشه صحبت کردیم دیگه، من سریع ازش عبور میکنم. تنظیمات موتور رو وارد میکنیم. نوع موتور ما موتور القایی هستش. طبق این جدولی که حالا باز توی ویدیو قبلی دیدیم مقادیر رو من وارد میکنم. جریان 1.04 1.04 هستش. توان موتور 0.37 کیلووات هست. سرعت 1370 هستش. این پارامتر هم طبعا 400 ولت و 50 هست. گزینه نکست رو میزنم. ترمز باز نداریم. به مقادیر رو اینو من به 1 آمپر لیمیت میکنم. مینیموم سرعت اینقدر، ماکسیموم سرعت 1300 تا میذارم و رمپ آپ رمپ دان 10 ثانیه به صورت دیفالت. گزینه نکست. کانستنت لود تنظیم میکنم. پارامترهای موتور رو تو حالت استند استیل در واقع دیتکت بکنه. نکست رو میزنم. یه سامری میبینیم و فینیش. خب من آمادم که این مقادیر رو روی درایو دانلود بکنم. لطفا درایو رو روشن بکنید. منتظر میمونیم درایو به حالت استیبل خودش برسه. من درایو G120 رو انتخاب میکنم. دانلود رو میزنم. پاینت 1 سرچ میکنه. G120C رو لود میکنیم روش. گزینه لود. منتظر میمونیم تا فرایند دانلود کامل بشه رو درایو. خب
خب این فرایند کامل شده. الان همونطور که رو درایو ملاحظه میکنید یه علامت ضربدری خورده که نشون میده که هنوز چون اولین باب پارامترها جدید روش ریخته شده، فرایند موتور آیدنتیفیکیشن انجام نشده. ولی من میخوام همه این کارا رو از طریق این قسمت کامیشنینگ و قسمت کنترل پنل انجام بدم. اولین کاری که انجام میدم اینه که آنلاین میشم. گو آنلاین رو میزنم، با درایوم آنلاین میشم. خب الان آنلاین شدم. یه ذره اینو من بیارم پایین که امکان بیشتری برای دیدن داشته باشیم. خب میام اینجا قسمت اکتیویت رو میزنم، میگه چقدر میخوایم مانیتورینگ تایم، چقدر میگم 2 ثانیه رفرش بشه این فرآیند. اکسپت رو میزنم. الان موتور من اکتیویت شده. من الان میخوام دکمه فوروارد رو بزنم. اولین چیزی که اونجا خواهم دید اینه که فرایند موتور آیدنتیفیکیشن باید رو درایو نشون داده بشه که من میخوام موتور آیدی رو انجام بدم. من دکمه فوروارد رو میزنم. همونطور که ملاحظه فرمایید موتور آیدی داره نشون داده میشه و هیچ حرکتی رو موتور ما نمیبینیم تا اون فرایند موتور آیدنتیفیکیشن کامل بشه. این فرایند تموم شد. الان آمادم موتورم رو با یک سرعت مد نظرم تغییر بدم. مثلا من سرعت رو اینجا روی 100 قرار میدم. گزینه فوروارد رو دوباره ست رو میزنم، اینجا فوروارد رو میزنم. موتور من با سرعت 100 داره حرکت میکنه. همونطور که اینجا ملاحظه میفرمایید اکچوال ولیو ها رو، یعنی اون چیزایی که اتفاق میفته رو من دارم میبینم. سرعتم 100، جریانم 92 صدم. اگه زحمت بکشید برید اونجا تو پارامترهای مانیتورینگ، توی منوی مانیتورینگ و این مقادیر رو هم ببینیم. جریان رو ببینیم 92 صدم، فرکانس 3.5 هرتز و مقدار آوتپوت ولتج 50.51. که این مقادیر داره نشون داده میشه. من سرعت رو عوض میکنم، میذارم روی 200. با سرعت 200 حرکت میکنم. مجددا سرعت رو عوض میکنم، میذارم رو 500. روی 1000. همین رو به صورت بکوارد انجام میدم. جا علامت منفی رو ملاحظه میفرمایید که داره میره به سرعت منفی 1000 و بقیه پارامترهایی که هست. دوباره استاپ میزنم اینو. حالا میتونم فرایند جاک فوروارد جاک ریورس رو روش اجرا کنم. سرعت رو یه ذره کم میکنم، میذارم رو 500. جاک فوروارد رو انجام میدم باش. دستم رو بر میدارم، استاپ میشه. جاک ریورس رو انجام میدم براش. و بنابراین همونطور که ملاحظه میفرمایید من تمام کارهای کنترلی رو به راحتی میتونم از طریق این کنترل پنلی که اینجا قرار داده شده انجام بدم. یک نکته دیگه هم که وجود داره توی این قسمت، من طبق اون فرایندی که در واقع تحت عنوان موتور آیدنتیفیکیشن انجام شده، من اگر بیام تو موتور اپتیمایزیشن تمام مقادیری که اندازه گیری شده، یعنی توی اون فرایندی که نوشته شده موتور آیدی، موتور استاتور رزیستنس بوده در حالت سرد، یعنی مقاومت استاتور موتور، مقاومت روتور موتور، اندوکتانس نشتی استاتور، اندوکتانس نشتی روتور، تمام اینا اندازه گیری میشه و تو پارامترهای مربوطه ذخیره میشه. به عنوان مثال
مقاومت در واقع استاتور موتور تو پارامتر P350 پارامتر صفرش و به همین ترتیب تو آخر که بعداً تو محاسبات آینده و تو کارهای دیگه که نیاز داره از این پارامترهای موتور استفاده میشه.